در دهات کروش ناحیه سپیتامن با اشتراک اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان بنای قصر فرهنگ مورد استفاده قرار گرفت. انشاءات فرهنگی دارای شرایط زمانوی برای کار و فعالیت بوده، در دایره توجه دائمی حکومت مملکت نسبت به ساحه فرهنگ با مقصد غنی نمودن جهان معنوی اهالی نوسازی شده است. با تشبوسی اساسگذاری صلح وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان در دهات کروش کبیری ما چنین انشاءاتی بزرگ از نو تعمیر کرده شد. ما با غمخواری های پیشوای ملت سپاسگزاری خیش را اظهار می نماییم و فخر داریم که در چنین دهاتی خوشمنظره و زیبا زندگی داریم. ما جوانان از آن شادیم که این قصری با حشمت دسترس ما گشته است. این قصر با اصول معاصر بنیاد گردیده تمامی شرایط های ارزنده فراهم آورده شده است. در این قصر محفل های گوناگون رسامی، هیکل تراشی، رقص، ششکای شاهمات موجود بوده، همه آنها برای مکمل ساختن دانش و ملکه ما خدمت میکنند. کارهای ساختمانی در بنای قصر فرهنگ دهات کروش ناحیه سپیتامن مهمه سال 2017 آغاز گردیده، در مدت کوتاه با نظرداشت ساخت معماری ملی به انجام رسانیده شده است. در آمدگاه، تالار و اتاقهای انشاءات با نظرداشت تاریخ و فرهنگ غنی قدیمه ملت کهن بنیاد تاجیک کندکاری و نقاشی کرده شده است. انشاءات همچنین دارای تالار برهوا برای بازی ششکا و شاهمات میباشد. در همین جا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با خواننده صنف 4 سمیره دوشایوا بازی ششکا کردند. چند سال شد بازی میکنید؟ هر روز بازی میکنم خانه میکنم. خانه میکنم؟ همه شبه مارید؟ هم میکنم. دیوره؟ کی را؟ پدر آتا؟ پدرم، مادرم، بابایم بازی میکنم. برادرو چه؟ برادرم خیر، برادرم کتیم بازی میکنم. مادرم کتیم؟ هم مادرم. مادرم تمنی مارید؟ هم میکنم. میبرم؟ ام دام کرا همونجا بیم اوه رحمه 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 ما اون طرف نمیره اون طرف ما اونجا بیم بینه قصر فرهنگ اینچنین دارای حجره های زمانوی برای برگزاری محفل های رقاصی، هیکل تراشی، رسامی، هنرمندی، کتابخانه و حجره خانش می باشد. باعث افتخار است که در ایام گلریز طبیعت در روزهای تجلیل نوروز جهانی پیشوای ملت به ناحیه سپیتامین همیشه جوان تشریف آورده شادی و خرسندی پیر و برنوی دیار را صدچندان نمودند. ما گلدختران ناحیه از هدیه پیشوای ملت بس امید نداریم و در جواب با غمخواری هایشان با جد و جهد صنعت رقص را با تمام نازکی هایش می آموزیم و این هنر نفیس ملی را به جهانیان منظور می نماییم. آموزگاری رقص می باشم. امروز شوق ذوق دختران دیخه کروش به رقص خیلی زیادند و ما صاحب تالار برخوایی برای آموزش این هنر گردیدیم. من کوشش میکنم که همه نازکی های رقص را برای شاگردانم آموزانم. محفل رسامی شماره زیادی دختران پسران را از دهات کروش به هم آورده است. مومن بعد نازکی های صنعت تصویر را از خود قمده در اثرهای خود منظره های زیبای دار هیچ زیبا پرستی و وطندوسی را ترغیب می نماییم. ما جوانان هنرمندی را با تمام نازکی هایش می آموزیم و این هنر نفیس ملی را به جهانیان منظور می نماییم. تالار برهوای انشاءات فرهنگی باشد برای 600 نفر پیش بینی شده است. در مجموع قصر فرهنگ از دو آشیانه عبارت بوده، در آن تمام شرایط برای کارمندان و اهالی مهیا می باشد. ما افتخار میکنیم که ماست با توجه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان سالهای 2019-2021 سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی اعلان گردیده است. به شرافت آن در جماعت دهات ما چنین یک قصر زیبا با دست تعمیر و از نوسازی، یک میدانچه ورزشی، یک میدانچه بازی بچگانه برای نسل نوروز
به استفاده داده شد. جهت ترغیب غایه‌های عالی دولتداری، خیشتن شناسی، خودآگاهی و میهن پرستی نقش خیش را می‌گذاریم. این تالاری با هشمت و تمام امکانیت های مناسبه را که دولت و حکومت مملکتمان مهیا ساختند ما را وادار می سازد که به قدر استقلالیت، صلح و ثبات، آرامی و آسایشتگی و آزادی و آبادی برسیم. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان ضمن شناسایی با شرایط فراهم آورده شده توجه اهل فرهنگ را برای تهیه نمایشنامه‌های نو و غنی ساختن جهان معنوی مردم جلب نمودند. فواره‌ها، گل و بوته و نهال درختان آرایشی شنونده شده، میدانچه ورزشی، جای برای فراغت کودکان و پرافشانی پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان اطراف انشاءات فرهنگی را در جماعت دهات کروش ناحیه سپیتامن به یک مکان زیبا و دیدنی تبدیل داده است. قصر فرهنگ کروش تا امروز در حالت بسیار ناگوار قرار داشت و با توجه رهبر دولت قصر مذکور پر را از نوسازی و تعمیر کرده با استفاده سپرده شد. برای مورد استفاده قرار دادن چنین قصر با حشمت به پیشوای معظم ملت از نام کل جوانان جماعت دهات کروش ناحیه سپیتامن عرض سپاس می نمایم. ما جوانان سعادتمند تاجیک زادگان دوران صاحب استقلالی کشور محبوبمون از محبت صمیمی به اندازه پدرانه پیشوای ملت پیوسته بهره‌ور بوده، پیروی همیشگی آنها در راه سازندگی و بنیادکاری وطن بهشت سایمون تاجیکستان صاحب استقلال می باشیم. هر یک قدم مبارک آنها به گوشه های گوناگون کشور، به دل ها نور، به قلب ها سرور، به جان قوت، به زمین حاصل و برکت و به رزگار مردم خیر و سعادت را می افزاید. در همین جا به 50 نفر یتیمان چون انعنه نیک نوروز عجم تحفه ها تقدیم کرده شد. این غمخوری نوبتی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در روزهای بهاری فرهمندی نورسان با امر تقدیر یتیمانده را افزون نمود. خوشنود از آنیم که پیشوای ملت غمخور و مددگار ما می باشد. هرچند از مهر و محبت والدین محروم گردیده ایم. هیچ گو خود را پیکس و تنها حس نمی کنیم. سخنخوی پر از مهری پیشوای ملت ما را رو بلند و به زندگی دلگرم می نماید. از آن سرفرازیم که ما را برابری نبیرگانشان دوست می دارند، پرستاری می نمایند و از زندگی روندی هانشمون پیوسته آگاهند. ما نیز دائم کوشش می کنیم که پیروی نکنامی پیشوای ملت باشیم. می خواهم در آینده مکتبی عزیزم را سربلندانه ختم نموده، صاحبی کسبی آموزگاری گردیده، برای خلق و وطنی خود خدمت نمایم. در همین جا پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان سخنرانی نمودند. پیشوای ملت ضمن صحبت صمیمی افتتاح بنای قصر فرهنگ را در دهات کروش ناحیه سپیتامن تحفه ارزشمند حکومت جمهوری تاجیکستان معنی داد نموده، هنرمندان را با استفاده از امکان موجوده برای تهیه و پیشنهاد نمایشنامه‌های نو و قانع‌سازی طلبات معنوی مردم دعوت نمودند. همساله در دایره توجه حکومت جمهوری تاجیکستان تالارهای نوی فرهنگی بنیاد و نوسازی و برای فعالیت کارمندان ساحه معنویات شرایط معاصر فراهم آورده می شود. در این برابر اهل فرهنگ را ضرور است که با استفاده از چنین امکان مهیا شده تهیه و پیشنهاد برنامه های نوی هنری را بیشتر نمایند. در تالار برهوای این انشاءات زمانوی از جانب اهل فرهنگ برنامه نوی هنری معرفی کرده شد. از طرف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به قصر فرهنگ دهات کروش ناحیه سپیتامن 40 نامگویی اسباب‌های موسیقی تقدیم گردید.